سلام دوستان، حالتون چطوره؟ خوش اومدین به یک ویدیو دیگه از کال آف دیوتی موبایل. توی این ویدیو یک آموزشی براتون دارم که کمتر کسی بهش پرداخته و یک از واجبات اصلی کال آف دیوتی هستش، که توی این ویدیو قراره با همدیگه یاد بگیریم که چجوری کیلای همدیگه رو بدزدیم و چجوری ازشون انتقام بگیریم، در حدی که وسط بازی خودکشی کنن از بسی که حسشون در بیاریم. و حتما تا آخر تماشا کنیم و قدم به قدم کاری که من انجام میدم انجام بدیم. خب دوستان، اولین دست و مهمترین قدم واسه کیل دوز دیدن و انتقام گرفتن از کیل دوز ها صبور بودنه. قدم اول واسه این کار باید بریم یه جای شلوغ مثل نوکتام که هم هلیکوپتر داشته باشه و هم اینکه نارنجی باشه و پیام قوه قضیه واسه کافه خیارات هم نگاه کنیم و آماده جنگ پیش رو باشیم. خب بالاخره رسیدیم به نوکتاون و حواستون باشه که انیمه کدوم خونه ها فرود میان، شما خونه ای برین که به سمتش نمیرن و سریع گان بردارین و آماده باشین واسه هر شبیه خونه احتمالی. خب بعد از کشتن این یکی از تیم میریم سراغ نفر چهارمشون که به راحتی میتونن کیلتون رو بدزدن، که حالا ما اینو نادیده میگیریم، ولی هرس من از زمانی در اومد که وقتی این که من زودتر از همه دیدم کیلمو دزدیدن و از اینجا دیگه من گفتم هیچ کیلی واسه تو نمیذارم. جلو چشه خودم کیلمو از خودم دزدیدن. از اینجا به بعد دیگه باید صبور بودن رو شروع کرد و منتظر انمی ها و موقعیت هایی باشین که بتونین کیلاشون رو بدزدین و هرسشون رو دریابین. مثل اینجا که همون کسی کیل منو دزدید با آرت بدید درگیر یه باته که میدونین قشنگ خونش رو کم کنه و ما با یک ضرب تا همین راحتی بکشتیمش. این اولین قدم واسه یه هرس دروردنشونه. یه جان رفتار کنیم که انگار هیچی خبر نداریم. خب دوستان، درس بعدی و درس دوم آماده شدن واسه کیلدوزی های بیشتره. علاوه به تنگانه خودتون رو بردارین از توی ایردراپ و به این سراغ ایردراپ های دیگه که هم انیمی ها بیشتر باشن اونجا و هم این که گان های خودتون هم بردارین. و اینجا که من گانا دوم برداشتم دیگه آماده کیلو زدن همشون بودم که یکم صبر کردن که اینا تفنگای خودشون رو با هم دیگه جابجا کنن، مثل اینکه یکیشون تفنگ متیک جدید رو خریده و قراره به دوست دیگهش بده. ما میخواستم بهش بدم بیارش. و بعد از اینکه گان های خودشون رو جابجا کردن، بریم داخل یه بوته قایم بشین تا منتظر کیلوزای بعدی باشین و اینجوری خونشون رو کم کنید و بزنید. ولی خب بقیه از شما شاید زرنگ تر باشن و کیل شما رو بدوزن. یه طرف با همون گان جایی دو تا از کیلوزای من همین دزدید که من دیگه بعد جو هرسم در آمده بود و واسه شون داشتم. خب دوستان، درس بعدی درس فداکاریه که یه جورایی حس فرند بودن و دوستانی بودن بهشون بدین که اگه کیلاش هم دوزید زیاد حسشون در نیاد. در این اول ماجرا نیست، قرار بد جور حسشون در بیاریم. و اینکه انشانس خوبه من یه دونه انفول لژند رو زمین پیدا کردم کنار ادراک که سریع به جای یکاچرا فرداشتمش که واقعا گانسمیت خوبی هم روش چینده بود و قشنگ دیگه آماده کیل دوزیدن همشون بودن.
از شانس ما تانک همینجا انداخت و یه اسکواد رفتن سراغ این تانک و من هرچی با این کلاس اسپوتر میزدن هیچ تأثیری نداشت. اون در بشه باستان کار نمیکرد، یه باگ خیلی بدی گرفت بودن، هرچی میزدن هیچ تأثیری نداشت که بالاخره تانک رو برداشتن و ما علکی اینو زدیم که نگن که اسپوتر رو علکی برداشتی. اینجا بالاخره شد به بچه ها بیاین ناموسن. بالاخره با اون لگی که داشتن تونستن دوتاشون رو بزنن و تگ همتیمون هم بردارن. فقط نمیدونم چرا من هرچی تگ میزدن عمل نمیگه که یهو این یارو جلو اون سرد شده که نفر سوم تیمشون بود، یه سه نفر از همتیمیاشون رو کشتم من و یکی هم هرسمون کسی که تگ رو براش بودن در آوردم تو هم کلم دوزده بود و هم حال میداد هرس بقیه رو در بیارم و من هرچی این تگ رو میزدم هیچ تأثیری نداشت که بالاخره اینجا تونست تگش رو بزنم و این از نفر آخر تیمشون که واقعا تیم قوی بودن. خب دوستان رسیدیم به انتقام سخت و درس آخرمون که بعد از فداکاری باید انجام بدیم. فقط کافی به اینجا یکی همتیمیاتون بودن و دنبال یه دونه انمی باشین که از شانس منم یه دونه انمی با همتیمیاش هم اومد که من فقط کل داشتم تا اینکه یه جعبه مفتی پیدا کردم. بعد از اینکه جعبه مفتی رو پیدا کنین صبر میکنین تا همتیمیات رو قشنگ خونش کم کنن با یک تیر بکشین. نامزد چرا کیلی منو میدازی؟ قدم بعدی واسه کیل دازیدن بعدیه یه دونه گان خوب طرف رو برمیداریم و میریم سراغ انیمی های بعدی و اینجا هم مثل گذشته دوباره صبر میکنیم تا قشنگ خون انیمی ها رو کم کنم و ما با یک تیر بکشیمشون. جواد از تو توقع نداشتم. و قدم آخر اینه که اینقدر صبر کنین تا خونه ماشین رو کم کنن و ما با چند تیر این ماشین رو بتر کنین و کیل بعدی رو هم بگیم. و بعد از این کار فقط کافیه صبر کنین تا کم کم حسای خودشون رو نشون بدن. کلن جنگ عجیبی برای کیل دازیدن رو افتاده بود. که دوستمون اینو گفت. خواهش مندم این کیلو آخر بذاریم من بگیرم و ما هم با یک جواب قانع کننده بیشتر حسشون در میاریم و اینجا بود که وقتی راجع در رو شنید خودشو کشت و این هنوز آخر ماجرا نیست و هنوز هم حس در بادن اینا ادامه داره. فقط کافی برین جای ایردراپ جدیدی که انداخته اسنایپ خفنتون رو بردارین و منتظر کیلوزی بعدی هم باشین. و اینجا بعد از اسنایپ برداشتن نفر دوم هم خودشو میکشه که به نشان اعتراض از کیلوزی هستش و فقط کافی به حسشون اعتماد کنین، زوم کنین و شلیک نهایی رو بزنین و اینگونه بود که تونستین حس کسایی که کیلهای شما رو میندازن در بیاری و یک کیل دوز ماهر بشین. امیدوارم لذت برده باشین از دیدن این ویدیو. اگه دوست داشتین حتما دکمه لایک و سابسکرایب رو بزنین و زنگوله کنارش هم بزنین و
و اینکه ویدیوهای دیگه کانال منو مشاهده کنین و کانال رو به دوستاتون معرفی کنین که به هزار تایی شدن اون چیزی نمونده. و اینکه مرسی که هستین. تا ویدیوهای دیگه، خدا نگهدارتون.